در برنامه دیگری از چشماندازها با تقی روزبه هستیم. سلام بر تو تقی روزبه گرامی. منم همینطور به خود تو و بینندگان عزیز سلام دارم. روابط ایران با آمریکا و غرب به سرعت به سوی تنش‌های بالاتری داره پیش میره. روحانی اعلام کرد که از روز 16 تیر ماه ایران سطح قانون‌سازی رو بالا خواهد برد و این باعث واکنش کشورهای اروپایی و خصوصا دولت ترامپ شده. این و در همین حال یکی از کشتی‌های نفتی ایران که به سمت سوریه داشت می‌رفت رو دولت بریتانیا متوقف کرده. این مجموعه به کجا داره میره و شما چه ارزیابی و تصویری از این موقعیت کنونی دارید؟ ولی اون چیزی که محسوس روشنه اینه که بحران وارد یه چرخه معیوبی شده که با واکنش هایی که هر دو طرف نشون میدن، البته دو طرف که میگم اینجا مجموعه دو طرف نیست، بزن اروپا هم بالاخره یه موازه خودشو داره، چین و روسیه هم همینطور، آمریکا، ولی به هر حال ایران که یه طرف بگیریم کل این برجام مدافعانش و امضا کنندگانش و به اضافه آمریکا، منظورم این دو طرف اونور هر کدوم به هر حال با مستقل بودن و شرایط خودشون، ایران هم یک طرف، این چرخه هر لحظه داره به اصطلاح بحران بیشتری میآفرینه. یعنی افتاده در یک مداری که هر لحظه با واکنش های طرفین اون طرف دیگه واکنش های جدیدتر نشون میده، مثل این مهره های دومینو که سقوط میکنن، یعنی بحران در واقع خودشو بازتولید میکنه. چون در افق در این برنامه چشماندازی یا برنامه خیلی فعالی که بیاد روی صحنه و پاسخ بخواد بده به این بحران، مثلا از طریق مذاکرات، از طریق اونطور که مثلا فرزند در برجام اتفاق افتاد، بعد از سالها چالش و چانه‌زنی نشستند و یک به اصطلاح چارچوب برنامه وجود نداره، خلای در واقع برنامه به طور کلی که بتونه پاسخ به این بحران بده محسوسه. مثلا الان اردوغان مثلا گفته که ژاپن در اون G20 پیشنهاد کرده که بیا میانجی بشی با هم کار کنی، این هم مثلا پذیرفته. اینا همه در واقع چیزهای خیلی جدی نیستن، مطرح میشن تا شاید یود دری به تخته بخوره، مثلا ایران یا مثلا طرفینی موافقت کنن، مثلا فرض کن اردوغان وارد صحنه بشه. مثلا قبلا خب موارد دیگه ای که وارد میشه در میانجی ها پاسخ نداشت، شکست خورد. از جمهوری اسلامی که خود حکومت خامنه ای با صحبت میکرد با نخست وزیر ژاپن، دیدیم که جواب دندانشکنی داد. مذاکره ما نمی کنیم تا موقعی که آمریکا وارد دوباره برجام بشه و تحریم ها رو کنار بذاره و توی این مذاکرات عمومی اونم وارد بشه. منظورم اینه که الان در واقع چرخه بحران در حال تشدید شدن، این یک واقعیتی است که هر روز شاهدش هستیم و شاهدش هم خواهیم بود تا اطلاع ثانوی. هر کدوم هم بازی های خودش رو می‌کنن توی این صحنه، بازیگران مختلفی وجود دارن با اهداف متضاد و متناقضی که هم دیگر رو دفع می‌کنن، دارن نقش آفرینی نمی‌کنن. مثلا ایران تمام سیاستش، تلاشش اینه که اروپا رو وادار کنه زیر این فشارها در مقابل آمریکا باشه. یعنی فشار حداکثری آمریکا که اساساً روی اقتصاد متمرکز، بقیه هم زمائمی هستن بر این عنوان استراتژی و سیاست اصلی دولت ترامپ. البته معنی نیست که تاکتیک‌های دیگه به کار گرفته نشه، ولی تمرکز اصلیش اینه. به همین دلیل اروپا رو که به عنوان یک مثلا قدرت اقتصادی و رقیب به هر حال یکی از بلوک‌های جهانی هست، یورو، بتونه در مقابل آمریکا اینها رو وادار کنه که اون قول‌ها و وعده‌هایی که در اون دوره‌ای که در واقع آمریکا رفت بیرون و کل برجام بهش داده که از اون تحریم‌ها بیام بیرون دوباره واقع بشه، بعد از خروج آمریکا اینها دوباره تایید کردن که اینها رو تعمیق خواهند کرد و تضمین خواهند کرد و اتفاق نیفتاده، چون اونا
در واقع در عمل زیر فشار آمریکا و پیوندهای متقابل، فقط هم فشار بخشی از واقعیت توضیح میده، بخشی هم منافع متقابل در واقع اروپا هست. اروپا هم یک دست نیست، دولت ها هستن، بخش خصوصی هست، یعنی اینطور نیست که دولت مثلا سرمایه داری یک کتازی وجود داشته باشه که فقط از طریق دولت بشه مسائل حل فصل کرد. برحال اون برای خودش یک نظامی دارن، نظام سرمایه داری غرب ویژگی های خودشو داره، اروپا ویژگی های خودشو داره، و همون دلیل حتی دولت ها هم بخوان تا حدودی در اقتصاد مداخله بکنن محدود خواهد بود. اونطوری نخواهد بود که فرض کن فلان شرکت کمپانی بزرگی که با آمریکا هستن مشترک هستن و دنیای امروز یعنی این تداخل این شرکت ها تداخل این سرمایه ها این سرمایه جهانی داریم، منتها در این ها سرمایه اروپای آمریکایی هم در درون رقابت میکنه، ولی اون چارچوب اصلی مدنی هست اون سرمایه جهانی هست. چرا؟ برای اینکه جهانی خصلت ویژگی سرمایه‌داری امروزه، ابعاد سرمایه‌داری اینطوری شده که جهانی شده، به همین دلیل اینا هم تداخل دارن، پیوند دارن، قطعات منفصل هستن از یک قطعه حاضر بزرگتر گره خوردن، و دقیقا به همین دلیله که اروپا نمیتونه کاملا در مقابل آمریکا باشه، حتی اگر از نظر منافع سیاسیش اروپا به خاطر اینکه در تیررس بحران منطقه قرار داره، در مرکز برای آمریکا اونجا خاورمیانه و شرق آسیا این و غرب آسیا این بحران ها در نظر بگیریم و روسیه و اینا، اروپا به هر حال جایگاه خاص خودشو داره. این اروپا با توجه به این مسئله حتی منافعی هم داشته باشه، منافع در مقابل منافع کلام پیوند ها مثلا نمیتونه یارا داشته باشه، یعنی یر به یر نیستن. خب این واقعیت وجود داره، ولی ایران در واقع زیر این فشار قرار داده. این فشار هم اگر ایران تا آخر بخواد رو همین واسطه تخمقاش بذاره روی این که باید مثلا تحریم های نفتی رو اعاده بکنه، وسوسازی های مالی رو یعنی نظام مالی جهانی رو مثلا از این حالت در بیاره که زیر کنترل آمریکاست، مجموعه اینا نفوذ آمریکا در این نهادها بیش از همه هستش، به همین دلیل میتونه نقش آفرینی رو داشته باشه که تازی رو. خب با توجه به اینها اروپا هم به این فشارها در واقع تا چه حد تن خواهد داد؟ بعد این قماره، یعنی شما سرمایات نمیذارید که اروپا کاملا واسط یک دو و زمانبندی هم بذارید چهار بعد هم انتظارات رو تحقق پیدا کنه، بلا فاصله این سوال مطرح میشه که خب بعدش چی؟ اگر اروپا تن نده چی؟ اروپا فعلا داره این وسط در واقع یک مقدار این ورومر میکنه، یعنی از یه طرف اینستکس رو میگه راه میندازم، از یه طرف همونطور که روحانی هم داره سریاحت میگه، خود دنیا هم میگه یه تو خالیه. یکی گفته بود مثل ماشینی مونه که بنزین نداره، یکی از مسئولین ایران با سازمان ملل. خب ببینید همه دارن این توصیف رو میکنن که این در واقع شیر بیال دو مشکمه، خاره هیچی نداره و چیزی نشون نمیده. روسیه هم همینطوری میگه، میگه فعال کنید فلان کنید، خودشون نمیکنن، نمیتونن فعال کنن یا نمیخوان. اروپا میگم بکنید بکنید بله فلان، نه که در این حال میگم با ایران هم هستیم، ولی نقش اساسی رو در فعال سازی نمیکنن و میگن شما اگه بکنید ما هم حاضریم توش کار کنیم. ببین بحران یعنی اینطوری بنبست میرسه، از یه طرف ایران این التیماتوم میده، از یه طرف اروپا یه ظرفیت معینی در این کشاکش در این منافع در پیوند داره، و در نتیجه اروپا هم در این حالی که نمیخواد ماشه معکوس رو که در برجام وجود داره فعلا بهش متمثل بشه، گفتن فعلا نه، واقعیت هم همین. چرا؟ برای اینکه بحران میرسه به ماکزیموم ماشه رو بکشن، بعد از اون ور ایران که در واقع تهدید میکنه که اگر شما به صلاح کار نکنید ما غنی سازی رو شروع میکنیم و حتی اون آب سنگین عراق و تولید پلوتونیوم رو را میدازیم، مگر اینکه بیایید همون وعده هایی که در مورد عراق دارید اجرا کنید، در حالی که آمریکا مثلا تحریم کرده فروش آب سنگین رو ارزان. ببین بمبست ها همینطوری یک به یک مثل کلاف سردرگم
اضافه میشن اضافه میشن و ایران تلاش میکنه که از طریق بازی با اهرم غنی سازی اگه بخوام سیاست ایران رو توجه کنیم، یکی به اسم ناصر هادیان مقاله نوشته بحث کرده که یکی از نظریه پردازان در واقع رژیم، نه نظریه از نام رسمی و بسی داشته باشه، ولی به عنوان نظریه پرداز رسال رژیم سیستم، مخصوصا همون روحانی و این دولت، یعنی کل نظام ها، چون هر دو رو به اصطلاح بیان میکنه، ولی در این حال همسو با اینا هم هستش که این خوب فرموله کرده، گفته ما باید یک معادله ای ایجاد بکنیم، یا بمب یا جنگ، مثل ما قبل برجامی که تصدیب نشده بود، که معنیش اینه که ما به اصطلاح همینطور صریحا میگه دیگه، رو داره فرموله کرده، مسئله اینه که به اصطلاح ما باید این گریز هسته‌ای رو هیچ کمتر بکنیم. یه توضیح کوتاهی بدم، بین ظرفیت در واقع هسته‌ای و قدرت عملی هسته‌ای یه تفاوتی باید گذاشت. ایران در واقع سیاست ظرفیت هسته‌ای رو، توان هسته‌ای رو که نمایش بده که دارم، باید اینو داشته باشه. برای این کار هم باید مثلا قرنی سازی رو بتونه ارتقا بده، نه فقط حجمن بلکه از نظر غلظت و در سرعت، به 25 26 که الان صحبت شده دارم میکنن همینه، و این باعث میشه که اون زمان گریز هسته‌ای به سرعت کم بشه. از یک طرف دیگه مسئله پلوتونیوم، یعنی همین آب سنگی که فراورده هاش یک از اجزای مهم همین خطر هسته‌ای شدنه. خب با این واقعی مسئله از یه طرف دیگه مطرح میکنه، این یک اهرم ماست بنابر این نظریه پرداز، یک اهرم دیگه ما به اصطلاح تهدیدهای امنیتیه، یعنی که به اصطلاح مسئله یا ایران باید بتونه امنیت داشته باشه برای صدور نفتش فلان، یا هیچ کس نباید داشته باشه، یعنی ناامن کردن منطقه و تهدید به بازرگانی و قیمت‌های نفت ارتقا دادن، این اهرم و بستر تنگه نهایتا در واقع اهرمش باید بازی بشه. سومین هسته عرصه در واقع مسئله منطقه‌ایه، یعنی همین تهدیداتی که مثلا فرض کنید تو عراق توی یمن میشه، مثلا یمن چرا مثلا عربستان کشتی ایران معلق کرده، به خاطر اینکه الان سه بار پهپادهای یمن حمله میکنن به همون منطقه هایی که نفتی هست و کلی هم آسیب دادن، مجروح هم کردن، بر مبنای گزارشاتی که کشته و مجروح عربستان داره میده، یعنی اون در واقع گنبد آهنین دفاع همچین کارکردی هم نداره، این پهپادها میرن و حمله میکنن به مراکز نفتی، شوخی هم نیست، یعنی از طریق یمن این کار صورت میگیره. خب عربستان هم واکنش نشون میده، یعنی هی داره گام به گام، یعنی اون مثلا نگر داشته فلان کرده و اینها، یا بقول شما اون در تنگه جبل تاریخ، تاریخ در واقع انگلیس جلوشو گرفته، یکی از این ابر نفتکش ها رو که به سوریه داره نفت هم میبره و این برخلاف مثلا قانون فرض کن اروپاست، مقررات رو خب گیر میدن دیگه، یعنی قوانینی که تا حالا مثلا اهمیت نمیدادن اجرا میشد حالا اهمیت پیدا میکنه وقتی بحران اینطوری پیش بره. پس بنابراین سه اهرمی است که ایران باش وارد در واقع معامله شده، برای اینکه قدرت چانه‌زنی رو بالا ببره، برای اینکه معادله باخت باخت تاکنونی رو که دیگه خاصیتش از دست داد، ایران هیچ قدرتی نداشت در مقابل فشار حداکثری، این در واقع مسئله رو از این حالت راکت و باخت باخت در بیاره، این سیاست. ولی این سیاست، این پرسش که در صحبت‌های بعدی بعدش بدون مطرح میکنه، پرسی بسیار مهمه، این سیاست زمین سراشی به لغزنده کجا میخواد بره، سرانجامش کجاست، سر از کجا در میاره، این چون پرسیشیست که الان مطرحه در مقابل همه. شما از به اصطلاح سیاست استراتژی هم در واقع ناهم کردن منطقه و هم خصوصا این مسئله غنی‌سازی به عنوان یکی از اصلی‌ترین تهدیدهای رژیم ایران گفتید، یه رژیمی مثل رژیم کره شمالی که حتی بمب اتمی هم داره، موشک‌های اتمی هم داره و سال‌هاست با این چیز بازی میکنه، او وارد یک مذاکره شده، حالا مثلا ایران 300 کیلو رو مثلا بکنه 500 کیلو، اینکه در واقع تغییر زیادی در اوضاع به لحاظ
چیزی میده. چه سودی واقعا برای رژیم ایران داره و به کجا میخواد ببره؟ یعنی اصلا استراتژی افزایش مثلا 300 کیلو به 500 کیلو یا حتی بالا بردن غلظت ها چه سودی برای رژیم ایران داره و برای مردم ایران؟ اتفاقی سوال خوبی هستش. میدونی چرا؟ برای اینکه اولا کره شمالی از قضا یک اهرم مهمی داره، همون هسته‌ای، یعنی ذراتخانه شو درست کرد و در نتیجه آمریکا، دولت آمریکا، دولت ترامپ کاری باش نمیکنه، یعنی عملا حاضر با او دیدار کنه و هیچ دستاوردی هم نداشته باشه، دستاورد واقعی. الان داره این حادثه اتفاق میفته، یعنی الان شما میبینید که کی امتیاز میده، کی امتیاز میگیره اونجا. مسئله اینه که کره شمالی که هم بمب هسته‌ای درست کرده، هم سه بار رفته به دیدارش با توییت و با فلان اینا هر لحظه، یعنی یه آدمی رو که اصلا بمب هسته‌ای درست کرده باید محاصره بشه، ایزوله بشه، هرچی بشه، شما میبینید که بیشتر از همه داره مطرح میشه و هندونه زیر بغلش گذاشته میشه و به عنوان این کسی یک طرف مهمی که دعوت به کاخ سفید شده، هنوز نه به دار است، نه به بار است، نه چیزی حل شده. ببین این از قضا حکومت اسلام، نیویورک‌تایمز مطلبی نوشته خیلی هم جالبه در این مورد. میخوام بگم یعنی عمق مسئله رو باید نگاه کرد از این ظواهر. بیا مدار بریم جلوتر. نیویورک‌تایمز مقاله نوشته خیلی به اصطلاح زده به در واقع به ریشه ها، گفته که این سیاست هایی که ترامپ ایجاد کرده درست جایی است که حکومت اسلامی رو وادار خواهد کرد و میبره و داره سوق میده به ساختار بمب هسته‌ای و الان همه دارن افسوس میخورن در اونجا به زبان حال اون حالا از کجا داره میگه که چرا در سال 2002 نساختن این بازدارندگی رو که کره شمالی داره. یعنی سیاستی که الان ترامپ مخصوصا داره پیش میبره، این تهدیدها، یک جانبه‌گرایی، خود این در واقع نیاز به هسته‌ای شدن و به تسلیح و یعنی در واقع اشاعه هسته‌ای در بنیان خودش، در جوهر خودش، نه مقابله با هسته‌ای که تحت عنوان سوری ظاهری همش تحت این عنوان فرموله میشه که نمیذاریم بمب هسته‌ای بذاریم، ولی در واقع این سیاست ها نشون میده که جهان جهانی است که در واقع هر کس درنده تر قوی تره اون یکی رو در واقع میدره. یعنی در واقع این درس ها رو ترکیه هم داره میگیره. وقتی که موشک های از آمریکا نمیخره، از اونجا میخره، میبینه که اون اصلا فردا وسیله همون که تکنولوژی نمیده خفش خواهد کرد، در نتیجه سعی میکنه از رقیبش بگیره و همدل هواپیما ها رو میخواد از اون بخره، علی رغم اینکه در ناتو هست. حالا خب وضعیت اون فرق میکنه، از یه رانتی هم داره استفاده میکنه، از این بحران ایران هم داره استفاده میکنه. خاطر اینکه ترامپ دیدیم که در همون G20 چگونه باش کنار اومد، گفت همه اونا اشتباه، یعنی اون تحریما فلان فلان حق داری تو، فلان به تو دیر گفته شده اس در واقع چیزای 400 بخرید، یعنی همه اونا که قبلا تهدید کرده بود همه عقب نشست در مورد کره شمالی. الان در واقع فتیله رو روشن کرده رو ایران به دلایلی، یعنی همه اونا رو داره آرام میکنه، اون اهرم ها و بحران های دیگر رو، مالوا رو، تمرکز در واقع رو ایرانه کانونی شدن. این مسئله اینه که پس بنابراین این سیاست ها فی نفسه اشاعه هسته یا نیاز بسته برای بقا رو، این غریزه بقا، غریزه بربریت رو داره دامن میزنه. چرا؟ برای اینکه خود این کل بربریته، کل این ترامپیزم در واقع بیان عروج بحرانه، پاسخی نمیده. آبی در واقع برای خاموش کردن آتشی نیست در ذات خودش. این واقعیت است که متاسفانه حکومت اسلامی در واقع از این بحران برای بستن بار بحران خودش که سبک کنه اینو بریزه بیرون داره استفاده میکنه. یعنی از یه طرف داره نیروهاشو فشرده میکنه به خاطر اینکه فقط از طریق این بحران و فرافکنی میتونه این نیروهاشو در شرایط ایران با این تضادهایی که شکل گرفته بود فشرده کنه و نیروهای سرکوب و خود سپاه که مثلا اصلی شکانوشه بیش از هر لحظه بیاد روی صحنه. چرا؟ برای اینکه اصلا موضوع نظام، موضوع سیاست سپاهه، حضور سپاهه. درسته تمام اهرم ها قدرت ها میبینی که میاد رو صحنه. این داره اتفاق میفته. از یه طرف دیگه جراهای دیگر رو خاموش میکنه بخاطر اینکه مسئله حالت فوق العاده اضطرار
جنگ همیشه اینطوری هست، بحران سازی، بحران، خطر حمله، اینها رو مطرح میکنه، داره صدای مخالفین خفه میکنه و اونا رو وادار به تمکین بیشتری میکنه در درون سیستم ها. از این طرف مردم رو سرکوب میکنه و ویژگی حکومت اسلامی الان اینه که در این حال گره زده سرکوب مردم با این درگیری با نظام بسیار آمریکا، با قدرت آمریکا گره زده، یعنی همزمان در واقع این دوتا رو با هم پیش میبره. چرا؟ برای اینکه شرط خروج از این بحران و چمپره اینه که اینا رو با هم گره بزنه، یعنی نه به مردم رو بده، تو گیومه دارم میگم به اصطلاح میدان بده، هر لحظه تنگتر خواهد شد و تنگتر میکنه. پس من از جمعی جهات حکومت اسلامی فکر میکنه از قبل این مسئله برد داره، به همین دلیل حاضر نیست مذاکره، چون در مذاکره باید جام زهر بنوشه. در اون مذاکره، البته در مذاکره که مثلا همین ناصر حادیان گفتم به معنی یکی از نظریه پردازان این سیستم، این معتدلیون و همینطور حکومت اون جناح اصولگرا و برنامه های معمولا فرمول هایی که میگه مورد قبول هست در افق کلان، برای اونها در اتاق تصمیم گیری دارن اجرا میکنن. این واقعیت اینه که این میگه که بیاییم نه مذاکره بلکه گفتگو، به معنی این که یکی از اهرم هاییست که میتونه آمریکا رو ایجاد کنه در سطح جهان و مطالبه رو ما مطرح کنه، مظلومیت ما رو در جهان مطرح بکنه، اینو بذاریم رو میز که تا بتونیم تا با مذاکره مشخص هم مخالفت کنیم. یا مثلا سردار علایی از پاسداران پیشین، فرمانده پیشین سپاه پاسداران، مطرح کرده که مذاکره چرا که نه، ما بیام مسائل خودمون رو، پیشنهادهای خودمون رو بذاریم رو میز. مطرح کرده دیگه اخیرا همین سردار، یعنی ما در واقع در این حال یه چنین بحث‌هایی هم در درون خودشون مواجه هستیم. یعنی حکومت اسلامی از یک طرف با این مذاکره‌ای که به معنی مثلا شرط‌هایی که اونا میخوان قرار بدن تو منطقه فلان، موشک‌ها فلان، هسته‌ای فلان نمیپذیره، ولی از این موقعی میخواد از موضع بالا قدرت شانه‌زنی وارد یه مذاکره دیگه بشه. یعنی این داستان داره ادامه پیدا می‌کنه، پیچیده. یعنی اون مذاکره هدف‌های خودشو داره، ادامه سیاست‌های خودشو داره، مذاکره ادامه اون سیاست هاست دیگه، صحنه عمل هرچیز اونا رو پیش بره. ترامپ میخواد این کار بکنه از یه طرف، ولی یه چیز دیگه هم اینجا وجود داره. حکومت اسلامی در واقع در این آزمون دو سه ماهی که این عملیات کشتی ها و بزن و در رو، من اسمشو میذارم یعنی جنگ خاکستری، جنگی که کسی مسئولیتش به عهده نمیگیره، نبردهای موضعی در سایه انجام میشه، شبهوار انجام میشه، ولی معلومه که اینا تو این بحران صاحبانی دارن، کسانی دارن میزنن و در میرن و میخوان چهره خودشون در این حال سایه بمونه. این حادثه داره اتفاق میفته، حکومت اسلامی برداشتی که داره و این میتونه خطرناک هم بشه، یک نوع دامپینگ شدگی در واقع احساس میکنه، احساس میکنه که عملیاتی کرده پاسخی هم دریافت نکرده. یعنی ترامپ عقب نشینی کرده، ترامپ دوچار تخلخل استراتژیک. چرا؟ برای اینکه هدف‌ها و شعارهای بزرگ رو بود عمل، ولی بازوی اجرای متناسب با توجه به تاکتیکایی که حکومت اسلامی به کار گرفته در لحظه نداره حداقل. یعنی یه خلایی وجود داره، هواپیما رو سرنگون کرد، کشتی‌ها رو زده، فلان رو زده، حالا اونا دارن جمع‌بندی می‌کنن چه اهرم‌های وسط قبل از اینکه جنگ بزرگ اتفاق بیفته فلان متقابلاً ایجاد بکنن که مثلا حکومت اسلامی رو گیر بندازن. یعنی الان روی این دارن کار میکنن، حالا چه چیزی در بیاد در نیاد من واردش نمیشم، ولی کشتی ها فلان نشون میده که کاملا اونا هم متقابلا میخوان عملیاتی بکنن. پس بنابراین ایران احساس میکنه، همون سردار اسلامی هم اعلام کرده، یه سخنرانی خیلی کرده که ایمنه آمریکا رو شکستی، اتوریته ژاندارم جهانی، قدرت جهانی که همه رو تهدید میکنه، هیچ کس جرئت نمیکرد، ما شکوندیم، هواپیما رو سرنگون کردیم، فلان کردیم، کشتی ها از این داستان. پس بنابراین حکومت اسلامی یک نوع احساس میکنه، احساس کاذب، که گویا در این نبرد میتونه پیش بره، یعنی دست بالا رو داره. به همین دلیل روحانی خیلی باشی شده، خیلی مثلا جسورانه اومده میگفته سه روز دیگه این کار رو میکنیم، به قول یکی از این مطالبی که دیدم نوشته شده بود در حاشیه، گفته مثل احمدی نژاد با همون لحن و قطعنامه پاره میکنیم وارد صحنه شد. یعنی تهدید داره میکنه، التیماتوم میکنه، سه روز دیگه، چهار روز دیگه، بعد هر چی خواسته میکنیم.
هر چی خواسته میکنیم، یعنی ترامپ هم گفته که اینا بر نگرده به خودتون. آره میتونه مثل بومرنگی برگرده به صورت خودتون برخورد بکنه. یعنی اون البته جواب قاطعی نتونسته بده، یعنی نشون میده که اون هم دنبال اینه که بین اون جنگ بزرگ و تهدیدهایی که تدبکسنی خلل چگونه پر کنه حلقه مفقوده رو. یعنی طرفین هم اینطوری، یعنی این خلل و فرج ها در این بحران هر طرف وجود داره. ایران هم سعی میکنه از این سوراخ با استفاده کنه پیش بره. دولت ترامپ الان فعلا نمیدونه که در این وسط در این حد از تاکتیکا چه بکنه که بتونه پاسخ گویا باشه. اگر حمله موردی بکنه با پاسخهای متداول ممکنه واجه بشه و یک جنگ بزرگی شروع بشه که هنوز آمادگی و شرایطی نداره. از جمله میخواد اجماع جهانی ایجاد کنه، از جمله دولت ترامپ میخواد ائتلاف جهانی ایجاد کنه برای اینکه بحران رو از حالت فردی خودش در بیاره. چون متقابلا از یه زاویه میخواد جهانی کنه بحران رو، به خاطر اینکه در تقابل با آمریکا بازنده است، تقابل توازن قدرت ایجاد نمیکنه که بتونه مقابله کنه. اون هم میخواد جهانی کنه پای دیگران، ولی از طریق تهدید. ولی این تهدید اعتماد سوزه، یعنی بحرانزاست ناتر. این بحثی است که من میتونم در صحبت بعدی بکنم که آیا شکننده است این سیاست های ایران، دولت ایران با همه این حرف هایی که داره میکنه، تهاجماتی میکنه یا نه، و چه ریسکی توش هست؟ نه، من سوالم یه جور دیگه ای مطرح میکنم. یعنی میگم که آیا این خود این سیاست، این سیاست در واقع توی دوره قبل به یک بن‌بست رسید، خصوصا به اصطلاح اجرای مسئله برجام برای ایران حداقل یک اتفاق جهانی رو به وجود نیاورد، علی‌رغم تحمیل‌های ایالات متحده به وجود نیاورد و آمریکایی‌ها نتونستن در واقع اروپایی‌ها و بقیه راضی کنن. اونها رو به زور به راه آوردن ولی راضیشون نکردن در ارتباط با هماهنگ شدن با سیاست آمریکا. ولی این سیاستی که الان ما 16 سه روز دیگر اجرا میکنیم و اقدامات همین به اصطلاح ایزایی که توی علیه کشتی ها و اینا هست، در واقع کلی اروپا رو هم وارد جپی اونها میکنه، جپی آمریکا میکنه. و اینجا توی همین دوره‌ای که داره در واقع قضایا تشدید میشه، اسرائیل اعلام میکنه که ما آماده مشارکت در عملیات های نظامی علیه ایران هستیم. و از او برم در واقع ما شاهد هستیم که آمریکایی ها حضور نظامیشون رو دارن پررنگتر میکنن و هرچند در واقع اجماع جهانی حتی توی اون 20 کشور هم به وجود نیومد، یعنی قطعنامه معینی صادر نشد، چون همه اروپا با راهکارهای آمریکا در ارتباط با این حد اکثر فشار زیاد همراه نبودن. ولی این موقعیت، این تاکتیک جدید یا به قول شما تاکتیک احمدی نژادی، در واقع ایران رو میبره دقیقا در همون لبه. هرچند من میدونم به طور واقعی روشنم از خروج آمریکا از برجام رو به یک کاغذ پاره، در واقع یک کاغذ، یک پرده ساتری برای در واقع جنگ بزرگ علیه ایران تبدیل کرده، که این جنگ بیشتر اقتصادی نظامی نشده که با موشک ها و به قول معروف بمب ها و بمباران ها همراه باشه و اقدامات، ولی خود این یک جنگ بزرگ اقتصادی، جنگ بزرگی علیه مردم ایران، علیه در واقع ناتوان کردن رژیم در حکومت داره پیش میره. این موقعیت چیه؟ چرا اینها دارن میرن به طرف تشدید بحران، به قول معروف، و ایجاد یک بحران بزرگتر برای جامعه؟ آیا برای متحد کردن جناح‌های حکومتی توی داخل، یا اینکه برای چیز دیگه است؟ چون هرچند به قول شما از علایی تا بسیاری خواهان مذاکرن و بعضی ها که خواهان اصلا استعفای رهبر شدن، میگن آقا همش تقصیر خودتو بود، توی بلا رو سر ما آوردی. این چطوریه؟ ببینید، مسئله واقعیت این که بسیار خود بحران پیچیده است و جوانب بسیار مبهم و ناگشوده ای داره و به سادگی هم نمیشه مثلا، یعنی خیلی چیزها برای طرفین الان، نه برای ترامپ خیلی افق روشن از یه جهاتی کجا میخواد بره، یعنی الان دارن شفاف سازی میکنن گام هاشون. چون مثلا ترامپ هم از یه طرف
با قول خود تیم بی مواجهه که خب صریحا گفته که جان بولتون اینا میخوام ما رو بکشن به جاهای دیگه. در این حال خودش میگه نمیخوام، ولی در این حال از یه طرف دیگه موضوعی رو که در دستور قرار داده بحران و بحران میکشونه به اونجا، یعنی نیروی محرکه خود بحران آبستن انفجاره و سیاست حد اکثری آبستن انفجاره. شما گلوی یک نفر رو بگیرید یک طرف رو نخواهید مثلا نفس بکشه، حد اکثر معنیش اینه، یعنی یه جایی حد توقف یا یقف وجود نداره، مثلا اندازه بوده میره دیگه باید بره. خب حکومت اسلامی مسئله مرگ و زندگی رو احساس کرده، مسئله ماندن نماندن در یک چنین به اصطلاح معادله ای. در این حالت ها عقل معمولی کار نمیکنه، عقلانیت متعارف، مسئله بودن نبودن، ماندن نماندن. ضمن یه توضیح کوتاه فقط به ماندن، باید درک درست از حکومت اسلامی داشت، به معنی استحاله نیست، به معنی حفظ اصل هویت، اصل بقا با حفظ منافع و هویت. حکومت اسلامی وقتی صحبت از بقا خودش میکنه یعنی اصل بقا خود، یعنی همون قصاص. اگر بخواد قصاص فرزند عوض کنه، بار مثال میگم دیگه، حکومت اسلامی یعنی باید به بعضی استحاله میشه، مثلا فرض کن بلوک شوروی و موقع سابق وقتی پذیرفتن دیگه رفتن تو مسیر سرمایه‌داری اینطوری دیگه، از اون نوع قدیمش پذیرفتن. گورباچوف اینا دیگه مسیر دیگه ای رو افتادن دیگه، اینطوری نبود، پذیرفتن سرمایه‌داری چون بازی رو اینطوری ادامه بدیم. چی چجوری این ریل عوض شد و این حکومت اسلامی حاضر نیست ریل عوض کنه به دلائلی که الان بحث من نیست، توازن و ماهیت این بافتار و چگونه در رسوبات قرون این مسائل شکل گرفته و چگونه با مناسبات امروز گره خورده منافعش، توازن قوا و 40 سال فلان به هر حال ماری خوردی که افیر، این دیگه داستان یه بحث دیگه است، من واردش نمیشم. ولی نمیخواد مثلا چوب حراج به هویتش خود، من حفظ بقا یعنی حفظ همین هویتش. اگه بخواد مثلا میدان رو از اصلاح طلبا همینطوری رفرم بشه سرمایه داره دیگه، خب مسیر دیگه ایه، مسیر گورباچوف شدنه. نه خب حکومت اسلامی بر مبنای چنین به اصطلاح پیشفرضی و خصوص قدرت دست ایناست، یعنی اون هسته ای که نماینده این گرایش سنت مثلا این پارادایم اسلامی هست، در قدرت بیش از هر زمانی چنگشه قدرت، یعنی این مهمه. اگر ضعیف بود خب چرا شرایط دیگه اتفاق میفتاد؟ بخاطر بازی های قبلی است که به اینجا رسونده. بازم خارج از بحث من، بازی هایی که جامعه ما اصلاح طلبان غیر انجام دادن مات شده، آخرش اینه که رسوب اون چیز تعموندش بدترین رسوبات حکومت اسلامی بیشترین قدرت رو دارن، اهرم های قدرت. این معادله این شد دیگه، اینه که پایگاه اجتماعیش فرو ریخته، ولی در ساختار قدرت اینطوریه و همین دلیل گروگان گرفت. خب این یک مسئله است، ولی منطقش هم مهمه، ما توضیح منطق هم بدیم علاوه بر این. منطق بسیار مسئله، مسئله اینه که حکومت اسلامی در این حال که با این قمار، با این یعنی چون به هر حال ترکیبی از دو جناح اعتدال و فلان و ماجرای عجیبه، میانگین خروجش با این تصور شروع شده که میتونن با این اهرم هایی که همین رقص در لبه پرتگاه به دیوانه شدن و نشان دادن که ما خودمون به جنون میزنیم، فکر نکنید ما آرام هستیم، در نتیجه امتیازها رو بگیرن. فکر میکنم با این در نتیجه فرمولشون اینه، هم روحانی تو همین سخنرانی گفته، سخنرانی قبلی هم گفته، شورای امنیت گفته، ظریف بارها و به کرات گفته، هم اخیرا هم گفته که همه اینا بازگشت پذیرن. روحانی گفته که در یک لحظه ما میتونیم بازگشت بکنیم، همه معاملات میتونیم کاملا 180 درجه عوض کنیم، یعنی هم الان داریم غنی سازی میکنیم، غنی سازی 100% هر جا که شما تا اونجا که شما هستید مثلا ادامه میدید سیاست ما ادامه خواهیم داد، ولی به محض اینکه شما امتیازات و مورد خواستهای برجام دارید ما برمیگردیم به اون نقطه صفر. حتی یه روز، حتی لحظه ای ادعا یعنی شعار اینه، ولی پرسش اینه که آیا فرمول در زندگی واقعی در بحران واقعی همینطوری بازگشت پذیر واقعا یا اینا لفاظی های سیاست مداران در عرصه سیاست صورت میگیرن میدن؟ نه
مسئله اینه که طرفین ساکت نشستن که اونا مهره ها رو تکان میدن مثل شطرنج. بازی وارد مدار جدیدی میشه، یعنی شما نمیتونید به راحتی از این حلقه ها اونطور که در عالم خیال ادعا میشینید تصویر میکنید برگردید به نقطه صفر. اصلا دست شما نیست، خود شما تبدیل میشید به نیروی پیشبرنده، برای اینکه راه بازگشت وجود نداره. آتش میذارید میگید بعد بریم جلوتر. یعنی دینامیزم بحران وقتی پا رو میذاریم روی صحنه، روی این اهرم ها، روی این ریل ها، شما رو به اینجا خواهد رفت، یعنی ما رو به اینجا خواهد رفت. جامعه هم متاسفانه همینطوری، چون حکومت اسلامی برای حاکم و گروگان گرفته از نظر خود. پس بنابراین حکومت اسلامی در این حال که فکر میکنه میتونه، یعنی میگه بازگشت خواهیم کرد به اونجا، ولی به معنی تسلیم طرفین نخواهند. اروپا که گفتم اجازه نخواهد داد، که اروپا ممکنه با آمریکا 100% نپیونده، چون به هر حال جنگ بزرگ خیلی عوارض داره، ولی خیلی نزدیکتر خواهد شد. یعنی در گام بعدی الان یه تاکتیک ممکنه بزنه، حتی بخواد اینو خاموش کنه یا آبی بریزه، ولی به فاصله میدونه که با چه حکومتی سر کار داره، چون داره نشون میده اون که قابل اعتماد نیست، هر لحظه میتونه بمب هسته‌ای بسازه. و این تناقض وجود داره که حکومت اسلامی که بمب هسته‌ای رو حرام اعلام میکنه، چگونه در این حال بهش متوسل میشه به عنوان تاکتیکی داره که الان باش بازی میکنه. این همون چیز خاکستری که گفتم، حکومت اسلامی در منطقه در سیاست داره عمل میکنه، یعنی در منطقه خاکستری بدون اینکه به اصطلاح تناقضا رو برملا کنه، بدون اینکه ماهیت‌ها رو صریح شفاف کنه، داره باش بازی میکنه با همین اعراب. این واقعیتی است که ما باش مواجه هستیم و دنیا باش مواجهه. پس بنابراین حکومت اسلامی در این حال، من فکر میکنم سوالی که شما کردی یک نقطه هم داره، این مسئله اینه که حکومت اسلامی برنامه حداکثر هم داره. برنامه حداکثرش اینه که خب اروپا اگه تن نده به این اولتیماتوم، معاشه رو برگردونه، تحریم ها برگردن، اجماع بین المللی ایجاد بشه، که همه اینها تو این بازی خوابیده. یعنی کما اینکه تو بیانیه‌هایی که اتحادیه اروپا داده گفته که ما به هر حال تن نخواهیم داد، آخرش اونا باز خواهند گشت، تهدید کرده. یعنی روشنه. و خود برجام هم در واقع این حالا ایران میگه که برجام این حق رو به من داده که من بتونم واکنش نشون بدم، ولی اینو بهش توجه نداره که این واکنش تصمیم فردی نیست، کلا برجام تصمیم جمعیه. یعنی دیگران خب قبول نمیکنن منطق شما، حالا چرت باشه راست باشه هر چی باشه، خب رأی میدن، آخرش برمیگرده به همون مکانیزمی که، چون به هر حال دنیا صاحب داره، سخنگویان قدرتمداران هستن که تفسیر و تعبیر میکنن، همونطور که اون قطعنامه رو تصدیق کردن، قطعنامه برمیگرده. اون موقع چی؟ یعنی بازی در واقع کاملا چشم انداز نداره، فاقد آینده است. به همین دلیل حکومت اسلامی در واقع یه حد اکثری هم حساب کرده جناح حاکم، اگر یا باید بلافاصله اینجا کنار بیاد در همین بازی های کنه، نه که به حد اکثر که نبه نفت فلان، یک جوری به اصطلاح شوکی نشون بده، یکی یه حرکت نشون بده، ضرب رستی نشون بده، ولی در این حال بیاد کنار سازش کنه، خب ممکنه به اصطلاح به اون مسیر لغزنده نیفته که از اونجا سردر خواهد برد اجماع جهانی و تر. یه حالت هم اینه که نه، میگه که ما بیفتیم همون که الان صحبت کردیم، نیوتارز گفته برگردیم به کره شمالی. کره شمالی نه اینم، بلکه باید اهرم چهارزنی امروز در دنیایی که تنازع بقا مسئله اصلی است، بربریت اینطوری است، هر کس قدرت داره میمونه و کسی نداره، اگر این هم میگه ما باید حربه اصلی رو بسازیم. این مالی خولیا، این جنون ممکنه به جناح بسیار از قدرت در شرایط دست بده که خب ما دیگه وقتی آمریکا حداکثر فشار وارد میکنه، بالاتر سیاهی رنگی نیست، همه فشارها رو وارد میکنه، خود حداکثر میگه که رنگی نیست، یعنی جلوتر خواهم رفت، فعلا نیروهای نظامی هم داره تو منطقه رایش میده همه چی. با توجه به اینها ممکنه در واقع حکومت اسلامی میگه که این حساب کرده باشه در اتاق تصمیم خودش، که در اونجا هم مسئله مرگ و بقا اینها نخواهند تونست من نابود کنه، اگر بخوام بمانم باز اونجا باید بمونم. و این اینجا من یه توضیح فقط دادم، کمی اضافه نشون کوتاهش کنم، اینه که آمریکا یا باید ضربات موضعی وارد کنه، یعنی در مقابل حرکت های ایران،
همه مثلا غنی سازی رو داره میبره و در واقع گریز هسته‌ای رو نزدیک میکنه. سیاست اینه دیگه، گریز هسته‌ای نزدیک تهدید، پس بنابراین بیایید به من امتیاز بدید. روشن پوسکنده یعنی بدون در واقع آرایش، اینه سیاست گریز هسته‌ای کاهش. خب با توجه به این مسئله آمریکا میتونه موضوعات ضربتی بزنه یعنی به این یا اون حمله کنه، حالا متناسب با شرایط کرد، یا میتونه زیرساخت‌های نظامی ایران و بعدم اقتصادی رو بزنه شدید، یا این که یک جنگ همه جانبه مثل عراق و اینا ایجاد کنه، زمینی و اینها وارد بشن که کل کار ساخته بشه. حکومت اسلامی به نظر من در اتاقش یعنی قراره نشون میده اون دو حالت اول رو نابود کنند خودش نمیبینه. با توجه به شرایط جهانی قدرت آمریکا و وضعیت میگه که من که قراره حالا مسئله مرگ و زندگی برام هست، نفتم و فلانم و بعد اشاره حد اکثری حد یقفی نداره، خب اون دوتا رو میتونم تحمل کنم. به قول معروف در مسئله میگه که اگر ضربه که من و کمرم رو نشکنه میتونه موجب بقا هم بشه. یعنی اون حالت سوم فرضش این که اتفاق نمیفته و آمریکا و شرایط جهانی اصلا آمادگی برای این نداره، اون دوگانه رو میتونه تحمل کنه علی رغم، یعنی خودش حتی آماده کرده که هم اتفاق بیفته در بدترین حالت. البته گفتم این وسط میخواد مثلا قدرت چانه‌زنی و بعد سازش کنه، از یک نوع دیگه از مذاکره دارم مطرح بیاد بزن، ولی در این حال این اتفاق نیفته اون حالت رو باید دید. پس من اون سوال بزرگی که مطرحه که خب اگر اینها پاسخ ندن آخرش چی؟ آخرش اینه که حکومت اسلامی یه چنین سناریویی برای خودش ساخته. خود تو این دوره انقلاب باخت برای مردم ایران، یعنی هم از طریق تحریم ها هم از ادامه حکومت و این پادزهری که در واقع ادامه این سیاست حکومت ایران داره، پادزهرش یعنی جنگ و نابودی از طریق آمریکایی‌ها، یا در واقع ادامه حکومت اسلامی به عنوان تشدید این تحریم ها و بحران هایی که روز به روز ویرانگرتر میشه زندگی های مردم رو. ما نگاه میکنیم توی یک سال اخیر 50% سطح زندگی مردم کاهش پیدا کرده، سقوط ارزش پول اصلا سرسام‌آوره دیگه، در واقع یک کاغذپاره است و بسیاری از صنایع و بسیاری از در واقع کارخانجات بسته شدن و در حال فروریزی هست. حتی دولت امکان پرداخت در واقع حقوق ها رو نداره بدون بازنشر در واقع اسکناس های تازه. تو این موقعیت واقعا مردم چه باید بکنن در این فاصله دو جنگ، دو در واقع نیروی اهریمنی که برای نابودی ما و در واقع اصل بقای خودشون و منافعشون در حال نبردن؟ همونطور که صحبت شد گفتم حکومت اسلامی الان دو سناریو داره، یه سناریو این که قدرت نمایی کنه، سازش کنه، یک سناریو حد اکثر داره که پلان ب آ برای حکومت اسلامی میشه اینطوری قرار شد که اوج فاجعه است، یعنی بکشونه به جنگ و اونها بره اینا، بازم چون اون جنگ نهایی نابود کننده نخواهد شد خودشو میتونه اینطوری نجات بده، یعنی حداقلش اینه که خودشو فشرده میکنه. ببین این فشرده خیلی مهمه، حکومت اسلامی همزمان همین الان، من قبلا هم صحبت کردم در بحث هایی که در همین برنامه داشتم که چگونه نهادهای موازی اطلاعاتی جاسوسی و مخالفین در ایران ایجاد شده، یعنی قدرت ها، یعنی حکومت اسلامی در واقع نهادهاش اینقدر فرسوده شدن، از کار افتادن، گندیده شدند که نهادهای جاسوسی موازی در ایران ایجاد شده، در وزارت اطلاعات، در وزارت اطلاعات سپاه، در فضا به اصطلاح سازی، در برنامه های فضایی، در اقتصادی، به قول خودش در هر عرصه نهادهای موازی شکلن. همین امروز که داریم صحبت میکنیم میبینید که نتانیاهو 6 نفر جایزه داده برای همین جاسوسی ها و حکومت اسلامی اعلام کرده خیلی صریح الان دیگه، یعنی قبلا هم همینا وجود داشتن، بحث های قبلی هم من کردم گفتم الان حکومت اسلامی فقط اینطوری نیست که در
نهادهای مثلا فرض دین از کار افتاده باشه، نهاد مثلا مذهب از کار افتاده باشه، نهاد اقتصاد و بانک مرکزی از کار افتاده باشه، یعنی تضعیف شده باشه، همه اینا در حالت فروپاشی، نه فروپاشی کامل، فرایندش تضعیف، عرض و نمیتونم کنترل کنم، خیلی چیزا. یا حجاب، مردم دیگه اصلا حاضر نیستن، دین، نهاد دین. ببین اینا نیست، فقط بحث اینه که اصلا نهادهای موازی جاسوسی و اطلاعاتی هم ایجاد شده. همین الان خود حکومت اسلامی اعلام کرده که بسیاری از این شبکه ها شکل گرفته، در همه جا حضور داشتن، در وزارت اطلاعات، در اعلام اطلاعات، در فلان جا، در فلان جا، اصلا اومدن اعلام کردن، اعدام هم کردن اخیرا. متوقع همه اینها رو در واقع جنگ نامرئی نوک کوه یخ پیدا، فقط جنگ بزرگ عظیمی اونجا اطلاعاتی دارن، تا اون برم وجود داره، کارهای جنگ اطلاعاتی. خب همه اینها اطلاعاتی بوده، یعنی که زیرزمینی باشه. حکومت اسلامی الان دیگه پذیرفته که چنین چیزهایی وجود داشتن و این برنامه ها عملا چقدر سرقت ها شده، چقدر موشک ها نفوذ شده و چقدر در واقع عملیات که حتی اعلام کردم، میدونم سریال گذاشتم و بعد از 10 سال اعلام کردن که چگونه مثلا اون 40 نفر که کشته شدن سپاه در واقع اسرائیل منفجر کرده، پدر موشکی ایرانو. ببین همه اینها داره اتفاق میفته امروز، در واقع سرصداش گوشهاش داره در میاد. یعنی حکومت اسلامی اینو اگه در نظر نگیر میفهمی معنای این تلاش های جنون آمیزش چیه، برای اینکه خودشو شکل بده، نجات بده از این فرسایشی که مثل کوه آوار میتونه بریزه و میتونست بریزه، منتها همین ترامپیزم و این بحران ها دو قطبی کردن به دادش داره میرسه، چون بحران آفرینی یه جور دیگه میشه اصلا کاملا ماکسیموم حیاتش در واقع رسونه تمام بشه 40 سال. ولی در این حال نه، حکومت اسلامی پروژه 40 سال بعد میبینه از طریق این برکت. ما اینا رو در نیابه مثلا نمیفهمیم با چه حکومتی داریم سر و کار میداریم، زندگی میکنیم، چقدر خطرناک، چقدر به اصطلاح ماهیت فوق ارتجاعی و چقدر پیچیده در این حال که در این حال که نابود میکنه. این پدیده ها بسیار بسیار پیچیده هستن. بعد همین که فرصت ها ما بتونیم لایه های مختلفی رو صحبت کنیم. حکومت اسلامی الان فکر میکنه که نبض زندگی از این بحران در میاد، چون اوج فلاکت و گندیدگی رسیده، جامعه قبولش ندارن. همین الان این بحثایی که میکنیم فقر و زندگی و اینا، حکومت اسلامی بس بنابراین مسئله اصلیش بقای، مسئله اصلیش سازمان یافتن و تجدید سازمان و گام دوم، یعنی در واقع تجدید حیات در این که پارادایم تمام شده 40 سال گندیده. من اون دفعه هم صحبت کردم چجوری در گوشه‌های مختلف جهان این پارادایم هر جوری خودشون نشون میده. حکومت اسلامی شاید ما نمیدونیم طنز تاریخی باشه که به این شکل انتحار صورت بگیره، همین جنگ ها، بحران، معلوم نیست چی میشه. یعنی همونطور که داعش یه جور دیگه در سطح منطقه نشون داده، خب حکومت اسلامی ابعادش خیلی فاجعهش بیشتره، قدرتی تثبیت شده 40 سال فلان، نه دولت، اقدامات، نه مسائلش به اندازه داعش هم نیست، ولی داعش اونطوری در واقع پایان داد به خودش، به نوع دیگه از در واقع زیست حیاتی، در واقع نباتی مجبور شد برگرده. خب حکومت اسلامی همینطور. ببین در یه شعر دیگه من میخوام اینو بگم که مردم باید اول بفهمن که این سیاست ها چه هست. اگه به این آگاهی نشن ممکن اصلا دوباره باز دوباره ابزار بازی و بازسازی باز تولید قدرت بشن، همینطور که اصلاح طلبها الان موندن گیج و ویج که چگونه بتونن دوباره خودشون احیا کنن. احیا اصلاح طلبی یعنی اینکه دوباره اون باز تولید احیا بشه، یعنی مردم دوباره برن انتخابات، مردم دوباره به حکومت، به این جناح و جناح دخیل ببندن، دوباره در واقع هر لحظه ها انتخابات فقط نماده، سیاست در تمام عرصه های روزمره نشون میده، کارگران در اقتصاد، زنان در مبارزه شون، همه اینا، کارگران، دانشجویان، خودمون. پس بنابراین ببین ما مسئله مون اینه که دریابی مثلا خود صورت مسئله ماهیتش چه هست، در نتیجه از اینجاست که ما میتونیم سیاست های درست برای این که دشمنی که الان هم داخلی وجود داره و عمدتاً هم این هست در برابر مردم، اینو در واقع تاکتیکاش خونسا کنیم، نه اینکه در بازی این دو قطبی دوباره سرگردان بشیم این یا اون. هیچ راهی وجود نداره ما بتونیم راه سومو باز کنیم.
یعنی ما برای خروج هیچ راهی نداریم، هم راه جمهوری اسلامی رو ببندیم، هم در این حال نگذاریم اونا دو قطبی کنن. اون دو قطبی سازی یعنی همون جنگ که جمهوری اسلامی هم یه طرفش تقویت میشه. این واقعیت تلخی است. به همین دلیل مسئله امروز پروبلماتیکان امروز بحث روی واقعا پیچیدگی ها، اون چیزی که داره اتفاق میفته در زندگی واقعی، اون سفارایی ها که فقط میتونه از دل این آگاهی و تجربیات گذشته و نگاه وضعیت به جهانی منطقه در بیاد و در یابی. این مسئله وجود داشته باشه، مردم میتونن خیلی روشن و شفاف در واقع اینا رو مات کنن. یعنی نیروی سوم وارد میشه در برابر این دو بازی که وجود داره، دو بازیگر اصلی که همدیگر رو بازتولید میکنن. همونطور که گفتم نیورتال گفته که ببین نیورتال وقتی مقاله رو بنویسه کار کجاست که حتی حکومت اسلامی رو تولید سلاح هسته‌ای خواهد کشاند، چون ترامپ راهی نداره براش، یا جنگی که نمیتونه، یا در واقع با این سیاست های حد اکثری بعد برگرده به برجام اون گفته، یعنی اون سیاست هایی که خب بقیه کاندیداها مطرح نبوده حکومت اسلامی مطرح میکنه. منم اصلا در تایید اون نمیخوام صحبت کنم، میخوام بگم توضیح وضعیت رو باید داد، وضعیت اصلا وارد اون چیزا نباید شد، ولی واقعیت اینه که خود مثلا نیوتن داره میگه اینطور اتفاق میفته، تحلیلگرش به هر حال وجود داره نظرات. هم مردم هیچ راهی ندارن جوری که راه سوم باز کنیم ما، یعنی نیروهای آگاه، نیروهای به اصطلاح پیشرو، خود جنبش ها که وجود دارن بتونن به اصطلاح با این آگاهی مشخص خودشون جدا از دو قطب در صحنه حضور پیدا بکنن. ممنون و سپاس از تو رفیق بقیه روزبه گرامی. این بحران اینقدر در واقع گسترش یابنده است و همینجوری داره ادامه پیدا میکنه و که باید به گفتگوهای دیگری برخی دیگه از جوانب، خصوصا شما هم به اون تغییرات سپاه، تغییرات متعددی که توسط خامنه ای در قوه قضاییه و اینا داره صورت میگیره برای تشدید چیزها، تشدید سیاست سرکوب و هماهنگ کردنها و همینا، باید چه باز در گفتگوی دیگه ای بپردازیم. متاسفانه زمان اندک است امروز. من هم از شما و همینطور بینندگان گرامی تشکر میکنم. درود باشون. باید استاد و فرود آمد بر آستان دری که کوبه ندارد، چرا که اگر به گاه آمده باشی دربان به انتظار توست، و اگر بیگاه به در کوفتنت پاسخی نمی آید. کوتاه است در پسان به که فرو تن باشی، آینه ای نیک پرداخت تبانی بود آنجا، تا آراستگی را پیش از در آمدن در خود نظری کنی، هرچند که قلقله آن سوی در زاده توهم توست نه انبوهی مهمانان، که آنجا تو را کسی به انتظار نیست، که آنجا جنبش شاید اما جنبندهی در کار نیست، نه ارواح، نه اشباح، نه قدیسان کافورین به کف، نه افریتان آتشین گاب سر، نه شیطان بهتان خورده با کلاه بوقی منگول دارش، نه ملغمه بیقانون مطلقهای متنافی، تنها تو آنجا موجودیت مطلقی، موجودیت محض، چرا که در غیاب خود ادامه می‌یابی و غیابت حضور قاطع اعجاز است. گذارت از آستانه ناگزیر، فروچکیدن قطره قطرانیست در نامتناهی ظلمات، دریغا ای کاش قضاوتی در کار می بود. شاید اگر توان شنفتن بود
پژواک آواز فروچکیدن خود را در تالار خاموش کهکشانهای بیخورشید چون هرست آوار دریغ می شنیدی. کاشکی کاشکی داوری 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 در کار در کار در کار در کار. اما داوری آن سوی در نشسته است بیردای شوم غازیان، ذاتش درایت و انصاف، هیئتش زمان و خاطره تا جاودان جاویدان در تکرار ادوار داوری خواهد شد. بدرود بدرود چنین گوید بامداد شاعر، رقصان می گذرم از آستانه اجبار شادمانه و شاکر. از بیرون به درون آمدم، از منظر به نظاره به ناظر، نه به هیئت گیاهی، نه به هیئت پروانه ای، نه به هیئت سنگی، نه به هیئت اقیانوسی. من به هیئت ما زاده شدم، به هیئت پرشکوه انسان، تا در بهار گیاه به تماشای رنگین کمان پروانه بنشینم، غرور کوه را دریابم و هیبت دریا را بشنوم، تا شریطه خود را بشناسم و جهان را به قدر همت و فرصت خیش معنا دهم، که کارستانی از این دست از توان درخت و پرنده و صخره و آبشار بیرون است. انسان زاده شدن تجسد وظیفه بود، توان دوست داشتن و دوست داشته شدن، توان شنفتن، توان دیدن و گفتن، توان اندوهگین و شادمان شدن، توان خندیدن به وسعت دل، توان گریستن از سویدای جان، توان گردن به غرور برافراشتن در ارتفاع شکوهناک فروتنی، توان جلیل به دوش بردن بار امانت و توان غمناک تحمل تنهایی، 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 تنهایی عریان. انسان دشواری وظیفه است. دستان بسته ام آزاد نبود تا هر چشمنداز را به جان در برکشم، هر نغمه و هر چشمه و هر پرنده، هر بدر کامل و هر پگاه دیگر، هر قله و هر درخت و هر انسان دیگر را. رخصت زیستن را دست بسته دهان بسته گذشتم، دست و دهان بسته گذشتیم، و منظر جهان را تنها از رخنه تنگ چشمی حصار شرارت دیدیم، و اکنونانک در کوتاه بیکوبه در برابر و آنک اشارت دربان منتظر. دالان تنگی را که در نوشتم به وداع فرا پشت می نگرم. فرصت کوتاه بود و سفر جانکاه بود، اما یگانه بود و هیچ کم نداشت. به جان منت پذیرم و حق گذارم، چنین گفت بامداد خسته.